automatic transmission oil change. Come on, go. داری فیلمی نخون بلو هر صدا داری مهندس جان فرمودی روغنگی بوکس عوض کردی؟ روغنگی بوکس عوض کردی؟ مکش شارژ دیسچارژ شارژ دیسچارژ مهندس یه استارت خوشگل بزن وقتی گفتم خاموشش وقتی گفت بگو سریع خاموش کنه من گفتم سریع خاموش کن روشن کن روشن کن استارتی موقع گفتم بزن یا هم موقع گفتم سریع خاموش رستارت بزن بزن استارت استارت خاموش کن عالی بریلیان سری 3 سری 3 های سانتیک اشکال دیگه رو این کارو بکنه از این وقتی گفتم ماشین رو روشن کن خب پیاده شد بذار روشن باشه خب روشن کن سرویس بعدی تو شهر خودتون خواست سرویس کنید حتما فیلترش هم عوض کنید. فیلترش چه؟ فیلتر گیر باکس یعنی چند فیلتر قیمتش 1.500 قیمتش شده نکن این مشکلات رو زیروه آره زیروه میخواد نگاش کنید نگاه کردن نیست باید کارت کامل باز شه تعریض میتونی این نگاش کنید سری بعد عوضش کن حالا هر جواب یه الان توش هم تمیز کنه تو فیلتر رو آره دیگه با فیلتر تا مخصوص کار
Ortayla kansan. Maskalın geliyor. Belli olsaydı. Evet. مهندس مهندس عليهم خدمتك الان يا 6 ثواني قربونك شراب شراب نه من اشتغل دست من قربت باش آخر şuradan gideceğim. مشكلة بقى يوري شلون نقول زیر دستگاه نیاز مامون دستگاه؟ برو نجی دستگاه